آن مردمان ریزه ریزه پیش خانه گاردنینگ واسه شو خدا رو مردمان بعضی مطلب این رزیدنشیل ایریا تو مطلب منش دکان نمیگرن نه لیکن مردمان چیزا مونه مردمان شو که گاردنینگ داره آره بازی من کلایمت هم هست که اینجا تو مطلب زیادتر مردمان موتورسیکل یوز نه ریزه ریزه چیزا اسکوتی تایپ میگه آن ریزه ریزه اور زیاده تر دخترامونه آن اینجا این دکتروش کرد تو آها دخترام ما بهتر دکتر چای او نه راست میکنه کن خاطر اون راست خوبه مطلب یاد نگرد وارد لوکل خو نیک دنه ریزه پارک ریزه لوکل پارک مردمان برون پارک شماری حالی مردمای شش تو اونه کم دوارش یاد نگیره نیت سیتم یعنی سکویر ده ریزه چیزه پارک تو اونه یا پیش ماری حالی تو خن ببینید گو وقت اگر بخوای پارکم نکتوخ اینجا نه بیشتره نه چی ضرورت است که نه خواهد برای اولاد های ریزه بس بنت میگم توخ نه مطلب خوب دیزاین کرده من خوش اومده ریزه است جایش لیکن هم ریزه جای رو خوب صحیح استعمال کرده آره مطلب هم در جور کرده که مردمانش اکامودیت میشه تو مطلب چیزا داره مینز ترانسپورتیشن چی خانه چی چیزای چی خوش اومد